سلام دوستای عزیزم، به ریتم آشپزی خیلی خوش اومدید. ما اینجا طبق روال هر هفته روزهای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه با پخت انواع غذاها و دسرهای ایرانی و خارجی خدمتتون هستیم. من امروز قصد دارم یکی از غذاهای بسیار خوشمزه ترکیه رو آموزش بدم، برک سبزیجات پنیری ترکی. خب حالا مواد اولیه: خمیر یوفکا 10 عدد، اسفناج 200 گرم، پنیر صبحانه 100 گرم، پنیر موزارلا 200 گرم، میتونید به جاش از پنیر پیتزا هم استفاده بکنید. سیر 1 حبه، نمک و فلفل سیاه به مقدار لازم. حالا بریم سراغ تهیه. خب ابتدای کار اسفناج‌ها رو ساتوری خوردشون میکنم و همونطور که توی تصویر میبینید من از برگ‌های اسفناج فقط استفاده کردم و سعی کردم ساقه ها نباشن. بچه ها ببینید ما توی این پیش غذا فقط از برگ اسفناج استفاده میکنیم. حالا اگه خواستین سبزیجات دیگه استفاده کنید بهتر فقط پیازچه استفاده بکنید. خب حالا میریم سراغ ساتوری کردن سیرهامون. همونطور که میبینید ما سیرها رو به قطعات خیلی ریز تقسیم میکنیم. حالا پنیرهامون هم همینطور سعی میکنیم کیوبی خوردشون بکنیم و بعدن که قرار داخل برکا ازشون استفاده بکنیم به طور مساوی به همه قسمتاش یکسان برسه. خب همونطور که میبینید من چند تا برش روی پنیر ایجاد کردم و کلا تمام قسمت ها کیوب های یک شکل و یک اندازه در اومدن. خب حالا میریم سراغ تهیه این برکمون. داخل تابه روغن ریختیم و اسفناج رو بهش اضافه میکنیم و یه خورده تفتش میدیم در حدی که خامی اسفناج گرفته بشه. بعد یه خورده تفت دادن ما سیرها رو بهش اضافه میکنیم. شما میتونید از پودر سیر هم توی این ترکیب به جای سیر استفاده بکنید. خب حالا وقتشه که نمک و فلفل رو بهش اضافه کنیم. یه مقدار نمک میزنم و بعد فلفل سیاه رو بهش اضافه میکنم و همچنان میکسش میکنم و تقریبا دیگه ترکیبم آماده هستش برای استفاده داخل برکم. همین که اسفناج ها با طعم سیر و نمک و فلفل کاملا طعمدار بشن دیگه کافیه. ما میریم سراغ تهیه برک ها. خمیرهای یوفکایی که داشتیم رو با یه فرچه مناسب مرطوبش میکنیم. آب میتونید بزنید یا شیر میتونید استفاده بکنید و کافیه که یه خورده مرطوب بشه تا موقع تا کردن مشکل ایجاد نشه و پاره نشه. خب حالا من یه مقدار از اسفناج رو داخل خمیر یوفکا میذارم و بعد روش یه کوچولو پنیر صبحانه و در انتها یک مقدار پنیر موزارلا روش میریزم. مقدار پنیر موزارلا بستگی به سلگی خودتون و ذائقه خودتون داره. هر چقدر بیشتر بشه حالت کشسانی بیشتری داره و شکل بهتری هم پیدا میکنه. خب همونطور که میبینید من حالتهای مثلثی تا کردم و در نهایت باز برش گردوندم. یه تیکه همیشه سعی کنیم اضافی باقی بمونه در انتها تا اونو هم تا کنیم و بزنیم داخل در واقع این برکمون تا کاملا چفت و بست بشه. برای لایه انتهایی میتونید یک مقدار آب بزنید که خوب به همدیگه بچسبن. حالا میریم سراغ برک بعدی. همونطور که میبینید باز آب میزنم. توجه داشته باشید که من یک مقداری از خمیر یوفکامو برش زدم برای اینکه میخوام شکل مثلثی ایجاد بکنم. خب مثل برک قبلی ابتدا اسفناجمون رو میریزیم و بعد پنیر صبحانه رو بهش اضافه میکنیم و در نهایت موزارلا هامون رو بهش اضافه میکنیم. هر چقدر بیشتر باشه موزارلا کیفیت برکمون بهتر هستش. نحوه تا کردن رو میبینید من مثلثی تا میکنم و نهایت لای آخر رو برمیگردونم. همیشه یک تیکه مثلثی شکل اضافی میمونه برای اینکه بتونم برگردونم داخلش و همونطور که میبینید توی تصویر کاملا چفت و بستش کنم. برای این لایه آخر هم میتونید از آب استفاده کنید که گوشه کاملا به هم بچسبه. البته نیاز 100% هم نیست.
حالا میریم سراغ سرخ کردن برکامون داخل روغن داغ. برکام رو همونطور که میبینید خیلی سریع میتونیم سرخش بکنیم. بعد اینکه یک طرفش سرخ شد، طرف دیگر رو برمیگردونیم که سرخ بشه. بچه اگه دوست داشتید میتونید از فر هم استفاده کنید. فر دمای 180 درجه که البته از قبل گرم شده باشه به مدت 30 دقیقه میتونه برکای بسیار ایدئالی بهتون بده. البته میتونید چند دقیقه هم روش رو گریل بکنید. به این ترتیب حالا میریم سراغ سرو این برکای بسیار خوشمزه. دوستای عزیزم، همونطور که میبینید من داخل یه ظرف مناسب برکامو به شکل دایره چیدم و سعی کردم این شکل هندسی مناسبی بهش بدم. با گوجه فرنگی تزیینش کردم. امیدوارم که شما این برکای بسیار خوشمزه رو تهیه کنید، همراه خانواده‌تون ازش لذت ببرید. اگه از این برنامه خوشتون اومد لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت کنید. تا برنامه دیگه، خدا نگهدارت.